دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک موتیف دستگیره بسیار جذاب و زیبای دیگه که هم به شکل دایره بافته میشه، هم میتونید اون رو به شکل زیبای مربع بافت بزنید. یک موتیف دستگیره یا موتیف زیر قابلمه‌ای مزرعه‌ای فوق‌العاده جذاب و زیبا که آموزش این کار رو امروز ما با هم داریم. امیدوارم از آموزش این کار لذت ببرید. ما برای بافت این کار دوستان ابتدا کار تزیینی روی بافت رو میبافیم با هم دیگه و بعد از اون میایم یک گرد بافی به شکل دایره برای پشت کار داریم یا یک موتیف گرنی یا موتیف مادر بزرگ، موتیف مربع مادر بزرگ برای پشت این کار که هم بتونید اون رو به شکل مربع داشته باشید هم به شکل دایره که دیگه این کار سلیقه‌ای هستش. و یک نکته ای رو هم بهتون بگم، من این کار رو با کانوا ویولت بافت زدم، قلاب شماره 2 میل اون رو بافت زدم، چون اگه خود قلابمون بزرگتر می بود این کار خیلی بزرگتر می شد و از اون حالت دستگیره خارج می شد. در واقع این کار الان جفتشون برای من اندازهشون 20 سانتی متر شد. در 4 نوع رنگ این کار رو براتون بافت زدم دیگه. رنگ بندی که سلیقه‌ای میتونید رنگ‌های متنوع‌تری بهش بدید و یک کار زیباتری هم داشته باشید طبق سلیقه خودتون. خب بریم این کار فوق‌العاده جذاب و زیبا رو ببافیم. و قبل از اون ممنون میشم که تا یادتون نرفته لطفا ویدیو رو لایک کنید، کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید و اون زنگوله رو حتما فعال کنید دوستان تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید و ویدیو رو دنبال کنید و لطفا ویدیو رو فقط و فقط در کانال یوتیوب تماشا کنید. برای شروع بافتمون ابتدا گره روی قلاب میزنیم و اینجا 1 2 3 4 5 زنجیره میزنیم. روی اولین زنجیره‌ای که زدیم یک پایه بست میزنیم. به این صورت یک حلقه اینجا تشکیل دادیم. بعد شورش اول یک زنجیره میزنیم، میام درون این حلقه شروع به بافت پایه کوتاه میکنم و 12 پایه کوتاه درون این حلقه می بافم. 12 پایه کوتاه که بافتیم، روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم یک پایه بست میزنیم و اینجا نخمون رو کاتش میکنیم به این صورت. خب برای شروع بافت گلبرگ ها با رنگ جدید بافت رو شروع میکنیم. میام روی یکی از پایه ها، فرقی نمیکنه، نخمون رو وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم همونجا یک پایه کوتاه. در ادامه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 زنجیره میزنم و میام روی پایه ها. پایه بعدی رها میشه، روی پایه بعدش یک پایه کوتاه میبافم. به این صورت من اینجا یک فضای 17 زنجیره ای دارم. ادامه میدم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 و 17 زنجیره میزنم. یک پایه کوتاه رها میشه، روی پایه بعدش یک پایه کوتاه میبافم. به این ترتیب من این الگو رو تکرار میکنم و در نهایت باید 6 تا فضای زنجیره‌ای داشته باشم. به آخر رج که رسیدم 17 تا زنجیره آخر رو زدیم، میایم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم یک پایه بست میزنیم و به این صورت رج رو به پایان میرسونیم. حالا برای شروع رج سوم همونطور که ملاحظه میکنید ما 6 تا فضای زنجیره‌ای داریم. با یک بست میام درون فضا، اینجا یک زنجیره میزنم که جزو بافت محسوب نمیشه. توی همین فضا 3 پایه کوتاه میبافم، 1 2 و 3. این الگو در همه فضاها تکرار میشه. 2 پایه متوسط، 3 پایه بلند.
1 2 و 3. حالا پایه دوبل می بافم. 2 بار نخ روی قلاب. 1 2 3 4 و 5 پایه دوبل اینجا بافتم. حالا 4 زنجیره میزنم و میام این قسمت رو اینجا تکرار میکنم. ابتدا 5 پایه دوبل میبافم. 1 2 3 4 و 5 پایه دوبل ابتدا بافتم. در ادامه 3 پایه بلند. 1 2 3 2 پایه متوسط. 1 و 2. ما اینجا 3 پایه کوتاه داشتیم ابتدای بافت. حالا اینجا ابتدا 1 پایه کوتاه می بافم و میام این قسمت روی این 3 تا پایه کوتاه رو پیدا می کنم. ببینید 1 2 3. یا اگه سختتونه از این طرف بشمارید. 1 2 3 4 5 پایه دوبل. 1 2 3 پایه بلند. 1 2 پایه متوسط و 1 2 3 پایه کوتاه. من میام 1 2 پایه کوتاه رو رها میکنم. بین پایه کوتاه دوم و سوم اینجا یک فضایی دارم. قلاب رو بین این 2 پایه کوتاه آخر وارد میکنم. نخ حلقه رو میگیرم این سمت، میکشم میارم بیرون. حالا توی فضا، توی همین گلبرگ که داشتم میبافتم، 2 تا پایه کوتاه رو کامل میکنم. 3 پایه کوتاه میبافتیم دیگه. این میشه شکل گلبرگمون که توی همه فضاهای زنجیره‌ای ما میایم اون رو تکرار میکنم. من توی فضای بعدی ابتدا 3 پایه کوتاه میبافتیم دیگه. اون رو ادامه میدم. 3 پایه کوتاه، 2 پایه متوسط، 3 پایه بلند. بافت گلبرگ قبلی اینجا تکرار میشه و 5 پایه دوبل میبافم. 5 پایه دوبل که کامل شد 4 زنجیره میزنم. باز میام این سمت 5 پایه دوبل دیگر رو تکرارش میکنم. دوبل. بعد از اون 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 2 پایه متوسط بافت میزنم. 1 و 2. 3 پایه کوتاه که کوتاه اول رو که بافتم میام این سمت که پایه کوتاه ها رو بافته بودیم. ببینید از روی پایه کوتاه دوم، ببین 1 2 3 پایه کوتاه. 1 2 بین 2 و 3 قلاب رو به این صورت اینجا وارد میکنم. نخ حلقه رو میکشم میارم روی بافت به این صورت و در ادامه توی فضاش میام 2 پایه کوتاه دیگر که میبافتم کاملش میکنم که همون 3 پایه کوتاه بشه. ببینید این شکل بافتمون هست. به این صورت ما باید 6 تا گلبرگ داشته باشیم که توی فضاها اون رو تکرار. خب دوستان، به این صورت من رج رو به پایان رسوندم. در آخر رج روی اولین پای کوتاهی که بافته بودیم بست میزنیم و نخ رو کاتش میکنیم. برای شروع رج چهارم با رنگ سبز بافت رو ادامه میدیم. یک گره میزنیم که روی قلابمون باشه. میخوایم پایه کوتاه ایستاده شروع رج ببافیم. میایم درون یکی از فضاهای چهار زنجیره‌ای وارد میشیم اینجا و 2 پایه کوتاه میبافیم.
3 زنجیره. دقت کنید این الگو تکرار میشه. 2 تا نخ این پایین رو میام به این صورت میگیرم، یک پایه بست میزنم و یک پایه پیکوت در واقع بافتم. توی همین فضا 2 پایه کوتاه دیگه تکرار میشه. پس توی همه فضاهای 4 زنجیره 2 کوتاه، 3 زنجیره 1 پیکوت، 2 کوتاه بافت میزنیم. حالا اینجا رو دقت داشته باشید، ما میخوایم برگ هامون رو شکل بدیم، همزمان هم توی گوشه ها بافت میزنیم و هم خود برگ رو شکل میدیم. به این صورت که ابتدا 2 زنجیره میزنم و 1 2 3 4 5 6 7 بار نخ روی قلاب میگیرم، میام روی همین برگ پای دوبل ها رو رها میکنم. 1 2 3 4 5 پای دوبل رها میشه. روی اولین پایه بلند میام 3 مرحله از این نخ ها رو بافت میزنم به این صورت. 1 2 و 3. باز 3 بار نخ روی قلاب میاد، میام توی گلبرگ بعدی 1 2 3 4 5 تا پای دوبل رها میشه، روی پای بلند سوم از این سمت میشه. میام این 3 مرحله میبافم. 1 2 و 3 به این صورت. حالا این 2 تا نخ رو، این سوبل ها رو با هم یکی میکنم به همراه یک نخ اضافه تر، یعنی 1 2 3 نخ رو با هم به این صورت یکی میکنم و بقیه نخ ها رو میبافم. 1 2 3 4 توی 4 مرحله. حالا 3 زنجیره میزنیم، 2 نخ پایین رو بافت رو میگیریم و تبدیلش میکنیم به پایه پیکوت با یک بستی که میزنیم. 2 زنجیره. حالا این بار 1 2 3 4 بار نخ روی قلاب میام این پایه‌ای که اینجا الان اینا رو یکی کرده بودیم بافتیم، این 2 تا نخ اینجا رو به این صورت میگیرم و اون رو میبافم به این صورت. 1 2 3 4 5 توی 5 مرحله اون رو بافتم. 3 زنجیره میزنم، اون رو تبدیل میکنم به پایه پیکوت. 2 زنجیره. حالا اینجا 3 بار نخ میاد روی قلاب. ببینید این پایه ای رو که الان من بافتم توی 5 مرحله بافتیم دیگه. میام توی مرحله دوم بافت. 1 2 این 2 نخ رو اینجا میگیرم و این نخ ها رو میبافم. 1 2 3 و 4. حالا 3 زنجیره میزنم، اون رو تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. 2 زنجیره. حالا این پایه رو که الان اینجا بافتم، این 2 تا یکی اول و دومی، توی بافت دوم همونجا میام یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم، تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. این الان مرکز برگ هامون هست. ببینید دوستان الان اینجام هستن. این پیکوتی که این بالا قرار میگیره، این قسمت ها رو بافتم، حالا باید این قسمت دوم برگ رو ببافیم به این صورت که چون قسمت مرکز کار هست پس دیگه اینجا من زنجیره نمیزنم، میام کنار همین پایه‌ای که الان بافتم یک پایه بلند میبافم. حالا 2 زنجیره میزنم، باز میام کنار همین پایه بلند یک پایه بلند دیگه میبافم.
3 زنجیره حالا و تبدیلش به پایه پیکوت. ببینید دوستان اینجا رو، این قسمت بالای بافت انگاری که من 1 2 3 4 پایه بلند بافتم. به این صورت 2 زنجیره میزنم و در ادامه بافت 2 بار نخ روی قلاب میام روی این پایه 1 پایه دوبل میبافم، 2 نخش اینجا میگیرم، 1 پایه دوبل اینجا میبافم، 3 زنجیره تبدیل میشه به پایه پیکوت. 2 زنجیره میزنم، 3 بار نخ روی قلاب میاد. حالا میام این قسمت اینجا، این 2 تا نخ اینجا رو میگیرم و میبافم، 1 2 3 4. تو 4 مرحله بافتم. 3 زنجیره میزنم، تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. حالا 2 زنجیره، اینجا بافت برگ رو به اتمام رسوندیم. ببینید 1 2 3 تا پیکوت اینجا که با این مرکزیه که میشه 4 تا. باز دوباره از این سمت 1 2 3 4 پای پیکوت. میام درون فضای 4 زنجیره گلبرگ بعدی، از ابتدای بافت تکرار میکنم، 2 پایه کوتاه، 3 زنجیره تبدیلش به پایه پیکوت، همونجا 2 پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم و میام الگوی بافت رو طبق چیزی که از ابتدای این قسمت بافتیم به این شکل. توی هر کدوم از قسمت ها باید این الگو رو بیایم تکرار کنیم. در نهایت ما باید 6 مدل از این برگ ها رو بافته باشیم. خب بعد از اینکه بافت رو به اتمام رسوندیم، آخر رش بست می‌زنیم روی اولین پای کوتاهی که بافتیم و نخ رو کات میکنیم. حالا من اینجا میخوام هم آموزش یک گرد بافی رو بهتون بدم و یک موتیف گرنی رو که ابتدای چند رجش رو بهتون بگم و بعد بیایم برای اتصال این موتیف روی موتیف اصلی. برای گرد بافیمون که حتما هممون بلد هستیم ولی من یک توضیحی میدم برای دوستان مبتدی. یک حلقه جادویی میزنیم، 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و میام کنار شروع به بافت پایه بلند میکنم. 11 تا پایه بلند میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رج روی هم بشه 12. خب به این صورت 12 تا پایه بلند که در کل بافتیم، نخ حلقه رو میکشیم و میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. حالا برای شروع رج دوم گرد بافی 3 زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند. ما پایه اولی که شروع میکنیم به بافت تا پایان رج، این بافت باید افزایش باشه و 2 تا بافته شده باشه یک جا، ولی من اولی رو 3 زنجیره میزنم، بافت رو کامل میکنم، به آخر که رسیدم میام کنارش 1 پایه بلند میبافم تا این وسط کار یک فضای ایجاد نشه. پس این باید 2 تا پایه بلند باشه که من توی برگشت میبافم. میام روی پایه بعدی 2 پایه بلند میبافم. توی رج قبل ما 12 تا پایه بلند داشتیم که توی این رج اون رو تبدیلش میکنیم به 24 پایه بلند. ادامه میدیم، روی هر پایه 2 پایه بلند بافت میزنیم. به این صورت به آخر رج که رسیدم، کنار این 3 تا زنجیره میام 1 پایه بلند میبافم که این پایه اولمون هم جفت باشه و زوج باشه. در واقع میام روی زنجیره سوم 1 پایه بست میزنم. برای شروع رج سوم گرد بافی 3 زنجیره میزنم. همونطور که گفتم باید اینجا 1 پایه بلند دیگه بافته شده باشه تا افزایش باشه، ولی من پایه دوم رو توی برگشت میام کنارش میبافم. پس این پایه اگه افزایش باشه و 2 تا پایه یک جا بافته شده باشه، میام پایه بعدی 1 پایه بلند میبافم. پایه بعد
افزایش میدم، 2 پایه بلند، 1 جا میبافم، پایه بعد 1 پایه بلند، پایه بعدی افزایش میدم و 2 پایه بلند 1 جا میبافم و این الگو رو تا پایان رنج تکرار. خب به آخر رنج که رسیدم، پایه آخر رو 1 پایه بلند میبافم و میام کنار 3 تا زنجیره شروع رنج 1 پایه بلند میبافم، بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رنج. این الگو رو باید ادامه میدیم تا هر اندازه‌ای که دوست داریم اون گرد بافیمون باشه. من 10 رنج گرد بافی بافتم. 3 زنجیره میزنم که جفت هست، در انتها کامل میشه. پایه بعد 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه بلند، یعنی 2 تا پایه تک میبافیم، پایه بعدی رو افزایش میدیم و 2 پایه بلند 1 جا میبافیم. ادامه میدیم اون رو، 2 تا پایه تک میبافیم، پایه بعد افزایش میدیم. به این صورت. خب این الگوی بافتمون هست که تکرار میکنیم و در آخر کنار 3 تا زنجیره 1 پایه بلند هم اینجا میبافیم. خب الان بهتون نشون بدم این کار گرد بافی رو که من کاملش کردم، یعنی اون اندازه‌ای که میخواستم باشه. به این صورت که ببینید دوستان، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 رنج گرد بافی رو بافتم. حالا میخوام بیام کار رو روی بافت تزیینی رو روی کارمون قرار بدم و همزمان هم اتصال میدم، هم که 1 رنج رو اضافه بافت میزنم. حالا ببینیم به چه صورت باید این کار رو انجام بدیم. ابتدای رنج همونطور که گفتم من با 3 زنجیره شروع میکنم، توی برگشت کنارش کامل میشه. پایه بعدی رو که میخوام ببافم میام ابتدا اتصال میدم. دوستان شما میتونید هم از روی بافت به این صورت قلاب رو وارد کنید، بیاد روی پایه بعد به این شکل 1 پایه بلند ببافید، یا اینکه پشت بافت رو، این 2 تا نخی رو که اینجا هست پشت پیکوت به این صورت بگیرید و برید روی پایه بعد. دقت کنید پایه جانم به این شکل 1 پایه بلند ببافید که روی بافت دید نداشته باشه و این الگو رو ادامه بدید، ببافید اون رو تا برسید. ببینید ما باید یه جوری اتصال کارمون رو انجام بدیم که ما اینجا ببینید 1 2 3 4 5 6 تا برگ داریم. خب ولی کارمون چون از ابتدا با 12 تا زنجیره شروع شد، پس 12 تا تیکه است. میبینید ما یه دوتایی این وسط که افزایش داده بودیم رو رها میکنیم، میایم میبافیم، پای بلندها رو میبافیم تا جایی که به افزایش بعدی میرسیم، افزایش میدیم و بعد میایم این پایه رو روی پایه بعد اتصال میدیم. خب به این صورت. پس من اینجا رو میبافم، این قسمت رو 1 افزایش رو این وسط میدم، میام به افزایش دوم که برسم همزمان اتصال میدم. خب ببینید به این صورت دوستان من رسیدم به 1 افزایش رو اینجا بافتم و رد کردم، رسیدم به افزایش بعدی، 1 پایش رو میبافم، روی پایه بعد افزایش رو انجام میدم، 2 پایه بلند 1 جا بافتم. حالا که پایه بعد رو میخوام شروع کنم به بافت، میام برگ رو میارم، 1 نخ روی قلاب دارم پشت پایه پیکوت، این 2 نخ رو میگیرم و میام روی بافت، روی پایه بعدی قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم، 1 پایه بلند میبافم و از پایه بعد ادامه میدم بافت پایه بلندها رو. هر جا هم که لازمه که افزایش بدید اون رو انجام میدید. ببینید به این صورت این شکل بافتمون هست. به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدیم و هم اتصال میدیم هم در واقع 1 رنج رو بهش اضافه. خب به این صورت من هم اتصال پایه ها رو دادم و 1 رنج رو به این صورت بافتم. حالا میخوایم بافت حاشیه کار رو بریم.
بعد از بستی که زدیم یک زنجیره میزنیم، بافت پایه خرچنگی میبافیم. میایم روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم، ولی این دوتا رو نمیبافم، یک دور میچرخونم قلابم رو. حالا پایه کوتاه رو کامل میکنم. پایه بعد به همین صورت دو تا نخ وقتی روی قلاب هست کار رو میچرخونیم و به این صورت پایه کوتاه میبافیم یا همون پایه خرچنگی. به این شکل دور تا دور بافت این الگو رو ادامه میتونیم نخ خورده کشیده تر بگیریم که راحت تر ببافیم. به این صورت اون رو ادامه میدیم. اگر هم دوست داشته باشید که چند تا زنجیره بزنید به عنوان بندینک کار هم مورد استفاده قرار بدید، میتونید توی برگشت یا همین قبل از اینکه شروع کنید یه چند تا زنجیره بزنید تا به عنوان بندینک کار استفاده بشه. خب به این صورت این پایان بافت موتیف دستگیری دایره شکلمون در واقع هست. حالا بافت موتیف گرنی رو هم بهتون میگم به همین صورت. میتونید یه اتو سبک بهش بدید و اینکه میتونید مرکز کار رو از پشت کار ببینید. الان این نخ رو من همینجا هم دارم، اگه یه مقدار بلندتر باشه میتونید اون رو درون سوزن کنید و لابلای بافت بچرخونید. زیر این پایه های قهوه‌ای رو از این پشت هم بگیرید که یه خورده ایستایی بهتری داشته باشه و حتما بهش یه اتو بخار بدید تا این دستگیری کامل بشه. حالا برای بافت موتیف گرنی یا همون موتیف مادر بزرگ میایم دوباره یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میبافید. 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند و درون حلقه 2 پایه بلند دیگه هم میبافم که این میشه 3 پایه بلند. حالا اینجا 3 زنجیره میزنم درون حلقه 3 پایه بلند میبافم. این مدل بافت رو شما برای انواع کارهای دیگه هم میتونید استفاده کنید. 3 زنجیره فاصله میدم، 2 مرتبه دیگه این الگو رو تکرار میکنم، یعنی 4 تا دسته دارم که تو هر کدوم 3 پایه بلند وجود داره به فاصله 2 زنجیره و دسته آخر به همین صورت. میتونید 3 زنجیره چون که رج اول هست من 3 زنجیره میزنم، ولی میتونید همون 2 زنجیره هم باشه. 2 و 3 1 2 3 4 نخ حلقه رو میکشیم، 3 زنجیره رو میزنیم و میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. حالا اینجا 3 زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد هم یک پایه بلند. میام درون فضای گوشه 2 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره همونجا. میتونید 3 پایه بلند 3 زنجیره هم ببافید به این صورت و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. در فضای گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم و این رج رو به همین ترتیب کامل میکنم. الگوی بافت همین هست دوستان. خب به این صورت اون رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدیم روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم. این الگو تکرار میشه. اینجا 3 زنجیره روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم و در فضای گوشه هم که بافته گوشه میریم با 2 پایه بلند 2 زنجیره همونجا 2 پایه بلند رو تکرارش میکنیم و میایم روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند. این الگو تکرار میشه تا اون اندازه مورد نظرمون رو ما بخوایم بافته باشیم. ببینید دوستان من چند رج رو بافتم کلا.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 رج رو بافتم توی این الگو. میخواستم 10 رج رو در واقع کامل کنم. بعد دیدم اگه این 10 رج رو کامل کنم وقتی که میخوام این کار تزیینی رو اتصال بدم روی بافت، این دوتا گوشه خیلی پایین قرار میگیره و خود اتصال دادنش سخت میشه. برای همین اومدم وقتی رج دهم رو شروع کردم به بافتن، به گوشه بافت که رسیدم، ببینید اینجا من اینجا رو بشکافم که بهتون بگم چیکار کردم. به گوشه بافت که رسیدم، یک پایه بلند بافتم. پایه بلند دوم گوشه رو که میخوام ببافم، باز به این صورت پشت پیکوت رو میگیرم، میام درون حلقه، درون گوشه باف، یک پایه بلند به این صورت میبافم. 2 زنجیره میزنم توی همون فضای گوشه، بافت گوشه رو کامل میکنم. به این صورت من اینجا این کار رو اتصال دادم و میام دوباره بافت رو تکرار میکنیم دیگه. موتیف گرمی هست دیگه، روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم. خب الان اینجا یه توضیح رو که بخوام بهتون بدم، ببینید دوستان، شما اگه بخواید اینو خوب، من اینجا میتونید یه اتو هم بهش بدیم، ولی به نظر اتو رو آخر بدیم بهتره، چون اونجوری خیلی نازک میشه. الان این رج رو میتونید ببافید، میتونید همزمان اتصال بدید یا اینکه نگه دارید. یک رج، من الان خودم میخوام یک رج دیگر رو به احتمال زیاد ببافم، بعد بیام اینا رو اتصال بدم. الان توی این رج این دوتا گوشه رو فقط اتصال میدم. خب بعد رج بعدی میام بقیه گوشه ها رو هم اتصال میدم. شما به همین ترتیب حالا نگاه کنید کارتون رو، ببینید کجا لازم هست که اتصال، یعنی جاش بهتره برای اتصال، بعد اونجا کارتون رو اتصال بدید و بافت رو به اتمام برسونید. خب من به این صورت اتصال کار رو انجام دادم، یک رج دیگه هم بافتم و کلا هر 6 قسمت کار اتصال داده شده. حالا نخ رو کات کردم. برای یک رج حاشیه بافت میام از قسمت گوشه بافت نخ رو وصلش میکنم دوباره و اینجا 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. کنار شروع به بافت پایه بلند میکنم، 1 2 3 4 و 5 که در کل میتونم 6 تا پایه اینجا زدم. میتونید 6 تا 7 تا پایه بزنید و 1 2 3 پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، 2 پایه رها، پایه بعدی 5 پایه بلند میبافم، 2 3 4 و 5، 2 پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه، 2 پایه رها، بعدی 5 پایه بلند و به همین ترتیب ادامه میدم بافت رو. به فضای گوشه هم که رسیدم 5 یا 6 پایه بلند میبافم، 2 پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه. خب به این صورت الان شکل بافتمون هست که اون رو کاملش میکنیم. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش این دستگیره های جذاب و زیبا. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم لذت برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، با عشق ببافید.